ساکنان شهر و دیهات اصفهان جشن 30 سالگی قبول کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان جشن تاریخی و تقدیرساز را با شرافت سیاست سازنده و خردمندانه پیشوای ملت در فضای صلح و ثبات کامل، یکدلی و همدیگرفهمی، روحیه بلند ملی و افتخار وطنداری و میهنپرستی تجلیل نمودند. به این مناسبت در کاخ فرهنگ شهر با اشتراک نمایندگان جامعه های مهنتی، مقامات حفظی حقوق، برقرار کنندگان ساخت کنستیتوسیونی مملکت و فعالان جمع آمد ایدانه برگزار گردید. تاکید گردید که کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان افاده‌گر آرمان‌های هزار ساله مردم تاجیک بوده، سمت انکشاف بازگشت دولتداری ملت تاجیک را به سوی دموکراتیا و بنیاد دولت صاحب اختیار، حقوق بنیاد دنیوی و اجتماعی معین نموده است. کنستیتوسیا همچون بختنامه ملت و سند عالی حقوقی است که سرنوشت و راه پیشرفت آینده خلق و دولت را در طول 10 ساله‌ها و حتی 100 ساله‌ها معین میکند. ذکر شد که کنستیتوسیا به شهروندان تاجیکستان حقوقها را به زندگی، دخل‌ناپذیری شخصیت، حمایت سودی، اشتراک در حیات سیاسی و اداره دولتی، داشتن مالکیت و میراث، تشکیل عائله، حفظ سلامتی، تأمینات اجتماعی، تحصیل، مهنت، استراحت و غیره داد. این سند مهم زمینه‌ها را برای دولتداری به وجود آورده، چهارچوبه فعالیت آن را معین نمود که با نظرداشت شرایط اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، فرهنگی، حقوقی، تاریخی و ملی حیات مملکت آنها رشد و تکمیل داده می‌شوند. کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان زمینه‌گذار نظام نوی دولتداری ملی، تحکیم بخش نقش و مقام حاکمیت دولتی در جامعه امروزی مملکت و عرصه بین‌المللی، اینچنین تامین کننده حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، ولایت قانون و عدالت سودی و اجتماعی میباشد. در همایش ابراز گردید که این سند سرنوشت ساز را مردم تاجیکستان با میل و اراده خود با راه رأی پرسی عمومی خلقی 30 سال مقدم قبول نمودند. مایه افتخار و خوشنودی است که پس از 1000 سالها اولین مراتب امکانیت تاریخی و حقوقی قبول بواسطه سند والای ملی عملی گردیده، به شرافت آن پایداری دولت دموکراتی، حقوق بنیاد و دنیوی تاجیکان تحکیم یافت. همچنین تاکید شد که حکومت جمهوری با سیاست خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برابر قبول کنستیتوسیا در اساس طلبات آن فعالیت نموده، در پیشرفت حیات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی جامعه و تأمین حقوق و آزادی‌های شهروندان اقدام سازنده را عملی می‌نماید. محض به طفیل همین حجت مهم حالا در جمهوری نظام متشکل و استوار سیاسی تشکیل کرده شده است. مایه قناعتمندی و افتخار است که کارشناسان تشکیلات با نفوذ بین المللی کنستیتوسیای مملکت ما را یکی از بهترین در جهان دانستند. در جریان جمع آمد ایدانه همچنین یک قطار پیشقدمان ساحه‌های مختلف اقتصادیات و اجتماعیات با افتخارنامه و سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر سرفراز گردانیده شدند. صنعتکاران بخش فرهنگ شهر با برنامه زیبا و جالبی وصف کننده صلح و ثبات و تندرستی و یکدیگر فهمی و استقلالیت ملی و دولتی خاطر اشتراکداران را شاد گردانیدند.